این ماشین که حاصل جفتگیری فرقون با کالسکیه اسمش لامبوریدیه که حاصل تولید مثل فکری جمعی از ساقیان انتهای کوچه دانشگاه بغل پارک بوده که برای مسابقات فرمول منفی 1 ازش استفاده میکردن و برای اندر تو برای دور تو اندرزگو خیلی خوبه. گفته میشه که این ماشین حاصل رویای 4 سالگی ایلان ماسکی که به واقعیت نپیوست و توانایی تحمل وزن تا منفی 60 کیلوگرم داره. اگه شورتت در بیاری جای توربینش بادبان کنی سرعتش رو تا 30 کیلومتر در هفته ازدیاد میابه. قدرت موتورش هم 10 الاغ بخار بر پالانه. این خانومی هم که انگار شارژش 2%. اعظم شوماخر که سازنده این ماشینه. وقتی با این ماشین گاز بدی انگار صداش از ته آرشیو صدا سیما میاد بیرون و ایمیلی این ماشین در حدی که شما قبلی که بخوای تصادف کنی میمیری. مکانیزم سنسور ایربگاش هم انقدر حساسه که بعد از انفجار روشن میشن و نمایندگی فروشش هم دست راست بغل کافی شاپ در کمپه. اگه همین حالی که سازندگان این ماشین به مردم دادن به درختای توی باغ میدادن، درختای باغ به جای میوه براشون مربا میریدن.